اینجا قصابخانه اجل ورماست که به دو بخش تقسیم می شود: زمینه و پس زمینه. در قسمت زمینه متقاضی با سفارش این بستنی آمادگی خود را برای سفر آخرت اعلام می کند. تاریخش هم گذشته. سطح بستنی باید غسل کثافت انجام دهد تا برای مراسم پاک سپاری خود آماده باشد. این بستنی زیر نظر انداشت جهانی ساخته می شود و دارای مهر تاییدی از سوی سازمان امور متوفیان است. 4 عنصر کشنده این بستنی را سازماندهی می کنند که شامل جوهر نمک، اکتان، گازوئیل و نفت خام می باشد. پس از آغشته شدن بستنی به عوامل سنگکوب، سپس با مرگ موش تزیین شده و وارد مرحله مصرف می شود. داوطلب پس از مصرف این بستنی فقط 5 دقیقه فرصت دارد تا طلب حلالیت کند. در دنیای حیوانات، تمساح هم که باشید، ممکن است حلبتان توسط یک فاره باز شود.